خب نهاد دیگه ای که ما باید مطالعه بکنیم از این جریان این سایت. این یک سایت فوق العاده عالیه که ببینید مزیتی که داره اینه که به صورت بین المللی کار میکنه. خیلی از کشورهای دنیا نمایندگی رسمی داره و خودشون هم گفتن توی قسمت About Us درباره ما گفتن که ما این موضوع هایی که بهمون اطلاع داده میشه، این شکایت ها رو با مجری های قانون خیلی زیادی در سراسر دنیا به اشتراک میذاریم برای جلوگیری از عمل کردن این سایت های کلاهبردار. فقط هم مختص کلاهبرداری های آنلاینه و همینطور به مجری های قانون میگن برای اجرای قانون. و مثلا فرض بکنید شما این سایت رو مطلع کردید و ممکنه که یکی از نهادهایی که اینها مطلع میکنن همون پلیس بین الملل باشه، یا برعکس مثلا پلیس بین الملل یکی از جاهایی که ازش سوال میکنه که آیا شکایتی مطرح شده یا نه ممکنه همین سایت باشه، همین سازمان باشه. مزیت دیگه ای که داره یک بخش جداگونه داره برای شرکت های هرمی. این خیلی خوبه، نشون میده که شرکت های هرمی کارشون به صورت غیر قانونیه، فرقی نداره ایران باشه هر جای جهان باشه، اینها میشه ازشون شکایت بشه. خب کاری که ما میکنیم اینه که این صفحه اول سایت. خب نکته ای که هست من تا فراموش نکردم، 3 تا نکته داره این سایت. اولا که باید با فیلتر شکن وارد بشید، بدون فیلتر شکن کار نمیکنه متاسفانه. دوم این که فرم ها رو وقتی پر میکنید زیاد مکس نکنید تا میتونید سریع فرم ها رو پر بکنید، اما با دقت پر بکنید، اشتباه نکنید داخل فرم ها. و نکته سوم که از همه مهمتره اینه که من هر چقدر تلاش کردم با کامپیوتر انجام بدم متاسفانه نمیشد و در نهایت مجبور شدم با موبایل انجامش بدم. اگر هم شما دیدید که مثلا با کامپیوتر انجام نمیشه، با موبایل انجام بدید. فرم ها رو با کامپیوتر پر میکردم اما در نهایت که میخواستم ارسال بکنم ارسال نمیشد. خب بریم سر اصل موضوع. باید توی صفحه اول سایت بیایید این گزینه رو انتخاب بکنید Jobs and Making Money، این رو بزنید و این قسمت که مربوط به شرکت های هرمیه این رو انتخاب بکنید. اینجاها ما باید چیا پر بکنیم؟ گفته شرکت چقدر از شما پول خواسته. خب شما چقدر پول واریز کردید به حساب این شرکت؟ در کل چقدر واریز کردید اینجا بنویسید و با چه ارزی. اینجا ارزهای کشورهای مختلف رو نوشته، چون ما بر اساس دلار واریز کردیم میایم پایین و گزینه United States Dollar رو میزنیم، این دلار آمریکا. میزان پولی که وارد کردیم رو این اولی میزنیم. به سنت وارد نمیشه، فقط باید به مثلا عدد روند باشه، مثلا بزنید 900 و خورده ای، 500 و خورده ای. گفته که چقدر پول از دست دادید. بدهیتون رو اینجا، طلبتون رو البته اینجا بنویسید که چقدر طلب دارید از سایت. این هم باید همینطور مشخص بکنید که به چه در واقع ارزی هست که ما باید بزنیم که United States Dollar، دلار آمریکا. مثلا 900 دلار واریز کردید، مثلا فرضاً 200 دلار ضرر کردید، اینجا بنویسید. خب گفته که how did you pay the money، pay the company. خب میزنید به صورت virtual currency، یعنی ارز مجازی، این رو باید بزنید، این گزینه. و how did the transaction start، میایید و گزینه وبسایت اور اپ رو میزنید.
گفته که معاملتون چطور شروع شده. ما چون توی وبسایت و اپلیکیشن انجام دادیم این گزینه رو میزنیم. بعد تاریخی که با اولین تاریخی که با این شرکت در ارتباط بودید کی بوده؟ من اولین تاریخ واریزم رو اینجا نوشتم. Company Representative First Name اینجا میگه که مسئول این شرکت اسم کوچیکش چیه؟ مسئولش علی آصف ترابه. اینجا میزنید اسم کوچیکش علیه، اینجا میزنید علی. Company Representative Last Name میگه که اسم یعنی در واقع فامیلیش چیه، اینجا فامیلیش رو میزنید آصف تراب. Company Representative Title میگه پوزیشنش چیه اون شخص، CIO باید بزنید، این آصف تراب CIO هست داخل شرکت. کانتینیو میزنیم، میریم مرحله بعدی. Company Name اسم شرکت رو اینجا وارد میکنیم. Company Address آدرس شرکت رو اینجا وارد میکنیم. اینجا خیلی کوتاه میتونید آدرس وارد بکنید. من فقط در واقع اسم اون خیابون رو وارد کردم، متاسفانه نمیشد کامل وارد کردم و اسم خیابون رو وارد کردم. سیتی که توی لندن. کانتری هم میریم گزینه یونایتد کینگدام ببینیم کجاست. یونایتد کینگدام، اینا یونایتد کینگدام رو باید بزنیم. استیت باید انگلند رو بزنیم. پستال کد پستی رو که نمیدونیم. آدرس ایمیل این کمپانی، این آدرس ایمیلی که براتون فرستادم رو اینجا میزنید. آدرس وبسایت agigpt.com agigptq4 فکر میکنم .com براتون مینویسم، اینجا میزنید. کامپنی فون نامبر که مثلا فون نامبر هم خیلی جالبه، شماره تماس هم که نداریم، این هم که هیچ. کانتینیو میزنیم. خب اینجا مشخصات خودتون رو وارد میکنید. Your information. First name اسم کوچیکتون. Last name فامیلیتون. Street address خب مثلا آدرس محل سکونتتون رو مثلا میزنید اینجا، این نیازی نیست. سیتی شهرتون. کانتری که میایم پایین ایران داره، نگاه کنید باید ایران اینجا، اینا این گزینه رو میزنیم ایران. ما که استیت نداریم. پستال کد هم نیازی نیست زیاد. ایمیل ادرس این خیلی مهمه، آدرس ایمیلتون رو دقیق بزنید. رنج سنیتون که هر چقدر هست، مثلا بین 13-17 سال هستید، 18 تا 19 هستید، 20 تا 29 هستید، هر چقدر که سن و سال دارید اینجا وارد میکنید. هوم فون نامبر، این نکته ای که مهمه اینجا حتما وارد بکنید، اینا رو حتما وارد بکنید و درست هم وارد بکنید. مثلا فرض بکنید تهران ساکن هستید، کد تهران چقدره؟ 021 درسته؟ به جای 0 باید 2098 رو بزنید، این جایگزین 0. حالا 21 ما بقیه شمارتون، یا شهرهای دیگه ساکن هستید 021 ببخشید 2098 و کد شهر، این رو به جای 0 قبلش وارد میکنید 2098. شماره تماستون مثلا 912 2098 912 و ما بقیه شماره. شماره تلفن محل کار که لازم نیست و اضافه هم که نداریم. کانتینیو میزنیم. خب خوبی که این سایت داره، این بخش شرح شکایتش 3500 تا حرف میتونید بنویسید، خیلی خوبه. این میتونید طولانی بنویسید، ترجیحاً
سازمان‌های اداری چون وقت زیادی ندارن تا میتونید کوتاهش بکنید، اما خوبی که داره خودش جا گذاشته برای اینکه مفصل بنویسید هر جور که خودتون صلاح میدونید. بخواید اگر چیزی تو ذهنتونه، نکته مهمی تو ذهنتونه، این فرم جا داره، هر چقدر دوست داشتید میتونید بنویسید، مقدار خیلی زیادی جا داره. این رو هم که نوشتید به صورت انگلیسی کانتینیو میزنید و اینجا خلاصه ای از چیزایی که وارد کردید رو دوباره چک میکنید. آخرین مرحله است و چک میکنید هر کدوم اگر اشتباهی توش بود این رو اگر بزنید میره دوباره اونجا میتونید اصلاح بکنید و دوباره خودتون میتونید برگردید به این قسمت. به این قسمت که برگشتید دوباره چک میکنید همه این موارد رو، اگر که درست بود سابمیت رو میزنید و براشون ارسال میشه. اگر درست ارسال بشه یک کد رفرنس بهتون میده، حتما باید اون رو خود سایت گفته که نگه دارید، یه جایی ذخیره بکنید، حالا میخواید اسکرین شات بگیرید، یه جایی یادداشت کنید، به هر حال اون رو ذخیره بکنید. و نکته مهم دوباره میگم با فیلتر شکن برید. دوم با کامپیوتر من هر چقدر تلاش کردم انجام نشد. و سوم بین پر کردن این مراحل فرم ها زیاد مکس نکنید، چون سریع دیتا از بین میره متاسفانه توی این سایت و وقتی میایید به قسمت این خلاصه میبینید با وجود این که پر کردید از بین رفته چون زیاد مکس کردید. حالا توی کامپیوتر ما وقتی پر میکنیم این سابمیت رو میزنیم هیچ اتفاقی نمیفته، خیلی مثلا باید مکس بکنیم و در نهایت ارسال نمیشه. اما من با موبایل که امتحان کردم دیدم با موفقیت ارسال شد و کد رفرنس رو به من داد.